میخوام با دلیل و مدرک بهت نشون بدم قیمت این دو تا ارز پرسود که همه منتظرش بودیم چقدر میتونه رشد کنه و اصلا چرا این دو تا ارز رو انتخاب کردم. خب آره، ضرر نکردن تو بازار خیلی مهمتر از سود کردنه، قبول دارم. یه چند تا نکته طلایی بین تحلیل این دو تا ارز میگم که خودت متوجه دلیلش میشی. فقط لطفاً تا آخر ویدیو رو ببین و این مطالب مهمو به نظرم از دست نده، ضرر نمی‌کنی. همین. امیدوارم که عالی باشید بچه‌ها. دوباره در خدمتتون هستیم با معرفی دو تا ارز مستعد رشد برای آل سیزن 2025 و این بوران احتمالی. این سری می‌خوایم بالانسر و ماتیک رو ببریم زیر ذره‌بین، ببینیم که شرایطشون از لحاظ فاندامنتالی که توسط کریپتو لافتا انجام میشه به چه صورت هست و منم میرم سراغ تکنیکالشون و نقاط ورودی بهینه و وضعیت الانشون و همینطور نقاط خروجی که میتونه از لحاظ تکنیکالی مساعد باشه رو بهتون نشون میدم. تا آخر ویدیو با ما همراه باشید چون که نکات زیادی داخل ویدیو هست، هم آموزشی و هم نکات تحلیلی و فاندامنتالی. همه موارد رو هم میتونید یاد بگیرید، هم میتونید استفاده بکنید. با ما همراه باشید. خوشم میاد. درود. تو فاندامنتال زندگی خوشیاتون سعودی، غم و غصتون نزولی. بدون معطلی شروع می‌کنیم. ارز اولی که بررسی می‌کنیم بالانسره و می‌خوایم ببینیم که قیمتش چقدر میتونه رشد بکنه. خب اول از همه میایم ببینیم که چقدر عرضه در گردش داره. 61 میلیون عرضه در گردش داره. وارد کوین مارکت کپ میشیم و از این قسمت آل کریپتو دنبال ارزی می‌گردیم که سرکیولیتینگ سپلایش تقریبا برابر باشه با سرکیولیتینگ سپلای بالانسر. از این قسمت OKB تقریبا به اندازه بالانسر عرضه در گردش داره. اینجا 60 میلیون، بالانسر هم تقریبا 61 میلیون. OKB با 60 میلیون عرضه در گردش به قیمت $47 رسیده. پس یعنی بالانسر هم این پتانسیل رشد رو داره که بتونه به $47 برسه، اما باید یه سری شرایطی رو داشته باشه که بتونه به اون قیمت برسه. یعنی زیر ساختش رو باید بررسی کنیم ببینیم که آیا میتونه به این قیمت برسه یا نه. در ادامه در موردش میگم که چه امتیازاتی میگیره که میتونه به این قیمت برسه. خب ما اگر بیایم روی چارت و یه دونه فیبوناچی بندازیم می‌بینیم که سطح تارگتی های ریسک ما یعنی $47 دقیقاً با فیبوناچی هم پوشانی داره. پس $47 رو به عنوان قیمت های ریسک ارز بالانسر در نظر می‌گیریم. و اما اگه از همین قیمتی که الان داره بخواد به اون قیمت برسه 18 برابر سود میده، 1800% سود میشه. داری طمع می‌کنی ها. خب این میشه برای تارگت های ریسک ارز بالانسر. برای تارگت مدیوم ریسکش قیمت حدوداً 29 تا $30 رو در نظر دارم که همونطور که می‌بینید هم پوشانی داره، هم با فیبوناچی و هم با مقاومتی که قبلا در این قسمت داشته. پس اینجا میشه تارگت مدیوم ریسک. لو ریسک رو خیلی راحت میتونید به دست بیارید، تارگتی که قیمت خیلی راحت بهش برسه. برمیگردیم کوین مارکت کپ، ارز بالانسر و این قسمت مارکت کپ رو انتخاب می‌کنیم و اینجا روی آل میزنیم و بالاترین حد مارکت کپش رو پیدا می‌کنیم. 490 میلیون بالاترین مارکت کپی بوده که بالانسر بهش رسیده. حالا 490 میلیون رو تقسیم بر مارکت کپ فعلیش چقدر؟ 154 میلیون مساوی 3 برابر. یعنی از این قیمتی که هست به راحتی میتونه 3 برابر بشه. یعنی اگه بخواد 300% رشد بکنه میشه تارگت حدوداً $10. پس تارگت لو ریسک ارز بالانسر شد $10. با این روش هم میتونید تارگت های لو ریسک، های ریسک و مدیوم ریسک هر ارزی رو پیدا بکنید. خب بچه‌ها فقط در نظر داشته باشید که برای اینکه بخواید از این روش تارگت های ارزهای مختلف رو به دست بیارید حتما باید از نظر زیر ساخت و فاندامنتالی بررسی بشن. خیلی از پروژه‌ها توی بازار هست که دقیقاً سرکیولیتینگ سپلایشون همین حدود 60 میلیونه، اما آیا هر کدومشون این پتانسیل رشد رو دارن با 60 میلیون بتونن مثلا به $47 برسن؟ قطعاً نه. برای چی؟ برای اینکه باید زیر ساختشون بررسی بشه. پس احتمال اینکه بخواد یه ارزی مثل بالانسر به قیمتایی که براش مشخص کردیم برسه بیشتر میشه و همونطور که خودتون میدونید هیچ 100% تو بازار نیست، اینجا بازار احتمالاته. برای همینه که ما میایم تارگت های لو ریسک، مدیوم ریسک و های ریسک تعیین میکنیم. خب در ادامه دلایل انتخابمون رو بهتون میگم که چرا بالانسر میتونه امتیازات لازم رو کسب بکنه و ما توی سبد خودمون قرارش بدیم. اما قبل از اون به این پتانسیل رشد ارز ماتیک رو بررسی کنیم. رفیق اگه تا اینجای کار برات مفید بود ممنون میشم بابت لایک، سابسکرایب و کامنتت. ارز پالیگان یا همون ماتیک سابق به چه قیمتی میتونه برسه؟ برای اینکه ببینیم چقدر میتونه این ارز قیمتش بالا بره سرکیولیتینگ سپلایش رو در نظر میگیریم. 8 میلیارد تقریبا 8.5 میلیارد سرکیولیتینگ سپلای داره. اگر ما از قسمت هیستوریکال اسنپ شات آلت سیزن قبلی رو بررسی بکنیم میبینیم که پالیگان در رتبه 21 بوده و با حدوداً 7 میلیارد عرضه در گردش یا همون سرکیولیتینگ سپلای به قیمت $2.90 هم رسیده بود. با توجه به اینکه در حال حاضر سرکیولیتینگ سپلایش شده 8.5 میلیارد نسبت به 7 میلیارد، پس تورم خیلی زیادی نداشته. در نتیجه از اونجایی که پالیگان یا ماتیک امتیازات خیلی خوبی کسب میکنه میتونیم در نظر داشته باشیم که قیمت سقف قبلی خودش که $2.90 بود و بتونه دوباره بزنه. حالا اگه ماتیک بخواد به $2.90 برسه سرکیولیتینگ سپلای ماتیکو یعنی حدوداً 8.5 میلیارد رو ضرب در قیمت $2.90 میکنیم.
مساویه. مارکت کپ 24 میلیاردی پیدا میکنه. تو سایکل قبلی تقریبا ماتیک به همین مارکت کپ رسیده بود و اگر الان اینجا تو چارت بررسیش بکنیم مارکت کپ 24 میلیارد دلاری میشه این قسمت، یعنی مارکت کپش از ترون بزرگتر میشه. قطعا زمانی که آلت سیزن رخ میده خب مارکت کپ تمام ارزها افزایش پیدا میکنه، خب ترون هم مارکت کپش از این بیشتر میشه. در نتیجه مارکت کپ 24 میلیاردی برای ارز پالیگون یا ماتیک کاملا منطقیه. یه تارگت های ریسک دیگه هم براش میتونم در نظر بگیرم که البته خب رسیدن قیمت به اونجا یه مقدار برای سخت میشه، اونم استفاده از فیبوناچی و میتونیم ببینیم که سطح قیمتی 4.5 دلار رو میتونم به عنوان تارگت های ریسکش در نظر بگیرم که میشه همون فیبوناچی 1.618 و اگر قرار باشه ماتیک تا اون قیمت رشد بکنه میتونه یه سود 800% رو به ما بده. البته در نظر داشته باشید که تارگت 4.5 دلاری برای ماتیک یه تارگت های ریسک حساب میشه و معمولا ما توصیه نمی‌کنیم تارگت های ریسک و بهترین کار و منطقی ترش اینه که شما تو تارگت مدیوم ریسک خارج بشید و برید روی ارزهای برتر مارکت که هنوز در مرحله لو ریسک خودشون هستن. همیشه اینو در نظر داشته باشید که کل سود بازار برای ما نیست، یه بخشی از سود بازار برای ماه. و یه نکته طلایی بهتون بگم، اونم اینه که تو هر سایکلی یه سری ارزهای جدید میان که نسبت به ارزهای قدیمی تر پتانسیل رشد بیشتری دارن. چرا؟ به خاطر اینکه کاربردی ترن، زیرساخت مدرن تری دارن. در نتیجه قیمتشون میتونه بیشتر رشد بکنه و رقابت برای ارزهای قدیمی خیلی سخت‌تر میشه. همیشه باید آپدیت باشید، بدونید الان تکنولوژی داره به کدوم سمت میره. ممکنه پروژه‌ای که شما روش سرمایه‌گذاری کرده باشین نتونه خودش رو آپدیت بده و رقابت کنه با پروژه‌های جدیدی که اومدن تو بازار. در نتیجه شما همیشه باید بدونید که چه موقع باید کاملا از یه پروژه برید بیرون و وارد پروژه‌های جدید بشید که پتانسیل رشد بیشتری دارن. فکر نکنید که تا ابد اگه یه ارزی رو هولد بکنید میتونید سود خیلی خوبی به دست بیارید. خیلی از پروژه‌ها ممکنه نابود بشن، خیلی پروژه‌ها ممکنه ضعیف بشن، قیمتشون درجا بزنه و یا سرعت رشدشون خیلی کم بشه. در نتیجه همه اینا رو باید در نظر بگیرید. ماتیک پتانسیل رشد بالاتر هم داره که بخوایم تارگت های مثلا 7 دلار و 6 دلار هم براش در نظر بگیریم، اما فعلا ازش صحبتی نمی‌کنیم به خاطر اینکه بعد ببینیم آپدیت های جدیدی که در راه داره میتونه کاربرد ماتیک رو افزایش بده یا نه. اگه اون قدری کاربردی باشه که بتونه با ارزهای جدید رقابت بکنه، اون موقع میایم یه آپدیتی در موردش میدیم که بله میتونه تارگت های بالاتر هم بزنه. و همیشه یادتون باشه بچه‌ها تو بازار برای هر ارزی باید همگام با بازار پیش برید. نمیتونید بیاید بگی آقا من مثلا تارگت میذارم برای این ارز که 10 سال دیگه به این قیمت میرسه. نه، چنین چیزی اشتباهه، به خاطر اینکه خیلی از ارزهایی که مثلا تو بازار معروف هم هستن اگه خودشون آپدیت نکنن، اگه نتونن رقابت بکنن با ارزهای جدیدی که اومدن توی بازار، سرمایه‌گذارا اون هنگا دل سرد میشن و از اون ارز خارج میشن. پس همیشه باید آپدیت کنید خودتون رو، ببینید ارزایی که روش سرمایه‌گذاری کردین تو چه مرحله‌ای هستن که حالا در ادامه هم ویدیو یه سری از نکات مثبتی رو بهتون میگم که میتونید تشخیص بدید یه پروژه چقدر فعاله و آیا ارزش سرمایه‌گذاری داره یا نه. و اما اگه بخوام تارگت لو ریسک ارز پالیگون رو به دست بیارم، با بررسی آلت سیزن قبلی میبینم که مارکت کپی حدوداً 12 میلیاردی داشته. مارکت کپ 12 میلیاردی رو تقسیم بر مارکت کپ فعلی پالیگون میکنم و این به من نشون میده که تارگت لو ریسک این ارز از همین قیمتی که در حال حاضر داره میتونه 3 برابر بشه، یعنی از همین قیمت 300% میتونه رشد بکنه. پس $1.78 میشه تارگت لو ریسک ارز پالیگون. بچه‌ها این چارت قدیمی ماتیک که خورده سخت پیدا کردنش. این قسمت وقتی ماتیک USD سرچ میکنید کریپتو رو انتخاب کنید، رو صرافی دیگه نرید. چرا در حال حاضر احتمالش خیلی کمه که ماتیک بخواد قیمتش بیشتر از 4.5 دلار بشه؟ به خاطر اینکه بچه‌ها ماتیک ارز در گردش زیادی تو بازار داره. اگر مثلا من بخوام این تعداد ماتیکی که تو بازار عرضه شده رو ثبت در قیمت مثلا 5 دلار بکنم، مارکت کپ 42 میلیاردی پیدا میکنه. مارکت کپ 42 میلیاردی میشه اینجا، یعنی مارکت کپش از مارکت کپ کاردانو هم بزرگتر میشه. خب در حال حاضر چنین چیزی برای ارز ماتیک امکان پذیر نیست، به خاطر اینکه امتیازاتی که ارز کاردانو یا ترون دارن یا آوالانچ دارن فعلا از امتیازات ارز ماتیک بیشتره. و درسته که وقتی که آلت سیزن رخ بده تموم این ارزام خب مارکت کپاشون بزرگتر میشه، میان بالاتر و اون موقع احتمالش هست که ماتیک بتونه به این مارکت کپا اینجا برسه. اما در هر صورت همونطور که میبینید ماتیک تو سایکل قبلی هم رتبه 21 بازار رو داشت. اگه بخواید آخرین تارگت ماتیک رو پیدا بکنید باید ببینید که بقیه ارزها چقدر رشد میکنن و متناسب با اون میتونید مارکت کپ ماتیک هم پیدا کنید. در نتیجه همیشه باید همگام با بازار پیش برید. از الان نمیشه تارگت دقیقی برای هیچ ارزی داد. این یه حقیقتیه توی بازار و فلان ارز قراره مثلا 100 برابر بشه. اگر قرار بشه فلان ارز مثلا 100 برابر بشه، مارکت کپش از مارکت کپ بیت کوین هم بزرگتر میشه. خب آیا واقعا چنین چیزی منطقیه؟ باید ارزهای مختلفو با هم مقایسه بکنید. مثلا احتمال اینکه اولانچ بخواد
بخواد مثلا بزرگتر از سولانا باشه خیلی این احتمال کمه. چرا؟ به خاطر اینکه شبکه سولانا داره با اتریوم رقابت میکنه، یه شبکه خیلی بزرگه. خیلی از ارزایی که حتی در بستر اتریوم بودن دارن میان روی سولانا، به خاطر که سرعتش بیشتره، کارمزدش کمتره. در نتیجه سولانا یه شبکه به شدت کاربردیه. وقتی ما از نظر فاندامنتالی و زیرساخت سولانا رو بررسی میکنیم میبینیم که خیلی امتیازات بیشتری میگیره نسبت به آوالانچ. درسته که آوالانچ هم ارز خیلی خوبیه، ممکنه برای تایم کوتاهی آوالانچ رشد بکنه و مارکت کپش بتونه شاید حتی بزرگتر از سولانا هم بشه، اما برای تایم کوتاهیه. در نهایت ارزش کلی سولانا خیلی بیشتر آوالانچه. در نتیجه من هر تارگتی بخوام برای ماتیک در نظر بگیرم نباید مثلا مارکت کپش بزرگتر از یه ارزی مثل چین لینک بشه یا بزرگتر از کاردانو بشه. نمیگم غیر ممکنه، ولی احتمالش خیلی کمه که بخواد مارکت کپ ماتیک مثلا بزرگتر از یه ارز کاربردی مثل کاردانو بشه یا بزرگتر از یه ارز کاربردی مثل سولانا باشه. احتمالش به شدت کمه. با توجه به شرایطی که فعلا داره و امتیازاتی که فعلا میگیره میتونیم بگیم که نه، به این تارگت ها نمیتونه برسه. با این روش شما خیلی خوب میتونید تارگت ارزهای مختلف رو به دست بیارید، اما نیاز به یه مقدار تجربه هم تو بازار داره. خب حالا بپردازیم به دلایل انتخابمون برای این دوتا ارز. وارد کریپتو رنک میشیم. از قسمت فاندز اند بکرز میبینیم که 15 تا کمپانی روی این ارز سرمایه‌گذاری کردن. اگه وارد قسمت فاند ریزینگ بشیم میتونیم تعداد زیادی از کمپانیایی که روی این ارز سرمایه‌گذاری کردن رو ببینیم و به طور کلی 33 میلیون دلار روی ارز بالانسر سرمایه‌گذاری شده که خب رقم قابل توجهیه و میتونه ارزش و اعتبار زیادی به این پروژه بده. از قسمت توکنومیکس هم که بررسی بکنیم میبینیم که تمام توکن‌های بالانسر دست سازنده‌اش نیست و تقریباً به صورت مساوی در بخش‌های مختلف پخش شده. پس از این قسمت هم امتیاز خوبی میگیره. از این قسمت هم اگه تیمشون رو بررسی بکنیم میبینیم که سازندش مارتینلی خب سابقه خیلی خوبی تو بازار داره و میتونه اتفاقات خوبی برای این ارز رقم بزنه. وارد کوین مارکت کپ میشیم. از این قسمت میبینیم که 74000 نفر این ارز رو تو واچ لیست خودشون قرار دادن. پس تقریبا میشه گفتش که از محبوبیت خوبی نسبتاً برخورداره. با توجه به این قسمت میشه ببینیم که تقریبا تورم کمی داشته و از این بابت خیلی جای نگرانی نیست. اگه تو قسمت توکن آنلاکسش هم مراجعه کنیم، تو قسمت توکن آنلاکس هم همونطور که میبینید با یه شیب خیلی ملایمی تورمش افزایش پیدا کرده و قراره که تا سال 2026 تمام توکناش به بازار عرضه بشه. در نتیجه میشه گفت که تورم خیلی زیادی نداره و خیلی تاثیر منفی از این بابت نمیتونه روش بذاره. خیلی مهمه که ماکسیمم ساپلای داره و قرار نیست بیشتر از این بشه و خوبیش اینه که به طور کل عرضه در گردشش در بازار عدد خیلی زیادی نیست. با این تعداد عرضه پتانسیل رشد بیشتری رو میتونیم برای بالانسر در نظر بگیریم و همونطور هم که روی نمودارش میبینید تقریبا کف قیمت قرار گرفته. از این قسمت میتونیم ببینیم که بالانسر توکن یه صرافی غیر متمرکزه که در زمینه دیفای و داو فعالیت میکنه. گاورننس توکنه و همونطور که میدونید دیفای، داو و گاورننس توکن ها شرایط خوبی براشون مهیا شده که بتونن رشد خوبی داشته باشن. تریاروس، آلامدا، پانترا، کوین فاند اینا کمپانی‌های بزرگی هستن که روی این ارز سرمایه‌گذاری کردن. بالانسر توی اکوسیستم اتریوم فعالیت میکنه با شبکه‌های مثل پالیگون، آربیتروم، بیس، نیر، اپتیمیزن. با این شبکه‌های بزرگ تو بازار همکاری میکنه. در نتیجه پتانسیل رشد زیادی میتونه داشته باشه. از این قسمت میتونیم تعداد هولدراشو بررسی بکنیم. تقریبا 50000 هولدر داره و همونطور که تو نمودارش میبینید هولدراش در حال افزایشه. پس از این قسمت هم تقریبا امتیاز خوبی کسب میکنه. از نظر فاندامنتالی هم آپدیت‌های مهمی در راه دارن و یه سری آپدیت‌هایی که پیاده کردن خب طبیعتاً اگر موفقیت‌آمیز باشه خیلی میتونه تو رشد این توکن تاثیر بذاره. همچنین خبرهای مهم دیگه‌ای هم در راه دارن که احتمالاً میتونه باعث افزایش قیمت این توکن یعنی بالانسر بشه. از نظر کمیونیتی هم تقریبا کمیونیتی خوبی داره. اگه وارد این قسمت بشیم میبینیم که تعداد زیادی از پروژه‌های برتر ارز بالانسر رو فالو کردن. خب تنالید و نیر و تعداد زیادی از ارزهای برتر مارکت با بالانسر همکاری دارن. در نتیجه میشه گفتش که ارزیه که تو بازار اعتبار زیادی داره و تمام این مواردی که گفتیم امتیاز خیلی خوبیه که میتونه باعث افزایش قیمت این ارز بشه. اما نکته خیلی مهمی که در مورد ارز بالانسر وجود داره اینه که TVL به شدت خوبی داره. این قسمت هر چقدر این عدد به صفر نزدیکتر باشه امتیاز بیشتری برای اون ارز حساب میشه. در واقع همون نسبت TVL به مارکت کپه و همون جور که میبینید این قسمت TVL یعنی ارزش قفل شده روی بالانسر تقریبا 6 برابر مارکت کپه و خب این خیلی اهمیت داره که به اندازه 6 برابر مارکت کپ فقط TVL داره. اگه وارد سایت دیفای لاما بشیم و از این قسمت میتونیم ببینیم که تقریبا هیچ حبابی نداره و به راحتی میتونه قیمت بگیره و همونجور که میبینید کف قیمت قرار داره. اگه بخوایم از نظر دیولپرها بررسیش بکنیم همونطور که میبینید در طول زمان در حال افزایش بوده و به طور کلی با تمام شرایطی که در کنار هم چیدیم میبینیم که پتانسیل رشد خیلی خوبی داره. زیر ساختش تقریبا خوبه. شرایطی که میتونه باعث افزایش قیمتش بشه رو همه رو بررسی کردیم. و اما چرا ارز ماتیک رو انتخاب کردیم؟ ارز ماتیک هم همونطور که خیلیاتون میدونید تو سایکل قبلی جزو ارزهای برتر بازار بود. از این قسمت فاندز اند بکرز میبینیم که 41 کمپانی بزرگ روی ارز ماتیک یا هم پالیگون سرمایه‌گذاری کردن. قسمت فاند ریزینگ
هاوسینگ میتونیم ببینیم که تعداد زیادی از کمپانی‌های بزرگ روی این ارز سرمایه‌گذاری کردن. مهمترین سرمایه‌گذارای ارز متیک یکیشون دیزنی، هم کمپانی معروفی که انیمیشن میسازه. کوین بیس و بایننس دو تا از بزرگترین صرافی‌های دنیا روی این ارز سرمایه‌گذاری کردن. و اصلاً یکی از دلایل اهمیت متیک اینه که با برندهای بزرگی سراسر دنیا، حالا به غیر از کمپانیایی که تو زمینه بازار مالی فعالیت میکنن، با برندهای دیگه هم همکاری داره. در نتیجه میشه گفتش که متیک از اهمیت ویژه‌ای برخورداره. از این قسمت هم میتونید ببینید که عدد خیلی زیادی روی این ارز سرمایه‌گذاری شده، 457 میلیون. از نظر توکنومیکس هم شرایط خوبی داره. عرضه در گردش در قسمت‌های مختلف به صورت نسبتاً مساوی پخش شده و تمام متیکی که تو بازار عرضه شده فقط دست سازنده‌اش نیست. اینم پس میتونه امتیاز خیلی خوبی باشه. از این قسمت میتونید تیمشون رو بررسی بکنید. همونطور که می‌بینید تیم بزرگی داره و افراد خیلی موفقی توی این تیم فعالیت میکنن. اگه ما بخوایم ردشون رو بزنیم از این قسمت، سندیپ یا همون سازنده پالیگان یا متیک، می‌بینیم که یه رسانه بزرگ داره، 332,000 تا فالوورز داره و از این قسمت میتونیم ببینیم که تعداد زیادی از بزرگان بازار و پروژه‌های بزرگ بازار سندیپو فالو کردن. با افراد بزرگی تو بازار همکاری داره. مثلا صرافی بایننس، سیزد مدیر بزرگترین صرافی دنیا، جاستین سان سازنده ترون، بالاجی بنیامین سازنده EGLD، لارک دیویس از اینفلوئنسرهای بزرگ مارکت و تعداد زیادی از پروژه‌های برتر با متیک همکاری دارن. پس ما متوجه شدیم که افراد تیم متیک افرادی هستند که تو بازار نفوذ زیادی دارن و میتونن به خوبی باعث افزایش قیمت این ارز بشن، چون اعتبار زیادی تو بازار دارن. بچا قبلا ارز متیک 1 میلیون نفر تو واچ لیست داشتنش. اینجا به خاطر اینکه تغییر نام داده الان این عوض شده. ولی خب ما از قبل میدونیم دیگه، بررسیش کرده بودیم، میدونیم که افراد زیادی این ارز تو واچ لیست خودشون دارن. یه نقطه ضعف بزرگی که ارز متیک داره اینه که ماکسیمم سپلایش مشخص نیست و ممکنه در طول زمان بخوان حتی از این مقدارم بیشتر متیک بدن تو بازار. در نتیجه وقتی ارز زیاد باشه قیمت به سختی میتونه رشد بکنه. اینم باید در نظر داشته باشیم. ارز متیک با توجه به داده‌هایی که از قبل ازش داشتیم بیش از 1 میلیون هولدر داره، پس اینم اعتبار خیلی زیادی بهش میده. از این قسمت میتونیم کامیونیتی ارز متیک رو بررسی کنیم و همونطور که میبینید 2 میلیون فالوورز داره، یعنی کامیونیتی به شدت بزرگ و محبوبی داره و از این قسمت میتونیم ببینیم که چه افرادی این ارز رو فالو کردن و همونطور که میبینید تعداد زیادی از ارزهای برتر و همینطور افراد بزرگی که تو مارکت فعالیت میکنن ارز متیک رو فالو کردن و باهاش همکاری میکنن. در نتیجه از این بخش هم امتیاز خیلی خوبی به دست میاره. بچا پالیگان ارز خیلی کاربردیه، به خاطر اینکه یه ارز لایر 2 که برای بلاک چین اتریوم طراحی شده و مقیاس پذیری بسیار بالایی داره، یعنی باعث میشه که سرعت تراکنش‌ها افزایش پیدا کنه، از اون ور کارمزدشون کمتر بشه. تو بخش استیکینگ فعالیت میکنه، بخش دپس یا اپلیکیشن‌های غیر متمرکز فعالیت میکنه، در زمینه دیفای، NFT و متاورس فعالیت میکنه. تمام اینا پروژه‌های کاربردی ان که متیک روشون سرمایه‌گذاری کرده. با پروژه‌های خیلی بزرگی مثل متا و ردیت فعالیت و همکاری میکنه و برای همینه که ما تو لیست ارزهای برتر خودمون قرارش دادیم. و همونطور که اینجا مشاهده میکنید متیک تقریبا در کف قیمتی خودشه و هنوز اون حرکت اصلیشو نزده. با توجه به شرایطی که گفتیم و زیرساختی که داره، پتانسیل رشد خیلی خوبی داره. امیدوارم که عالی باشید بچه‌ها. خب بریم نمودارهای این دو تا ارز هم بررسی بکنیم و ببینیم که شرایطشون از لحاظ تکنیکالی و پرایس اکشنی به چه صورتی است. اولین ارز بالانسر رو داریم و ببینیم که شرایطش روی هفتگی چطوره. ببینید هفتگی زمانی که قیمت از محدوده 20-21 دلار باز شده یه حرکت به سمت پایین داشته و پایین اون قیمت اولیه خودش که توی بایننس ثبت شده اومده و بعد حرکت کرده رفته بالا و یه سقف زده. این نشون میده که این پایین اومدن زیر قیمت اولیه حالا توی صرافی بایننس ما داریم می‌بینیم. این موضوع زیاد عجیب غریبی نیست برای بالانسر و باز هم حالا که پایین اون هست امکانش اینه که میتونه حرکت به سمت بالا بگیره. حالا اون سقف تاریخی که 75 دلار هست رو ما مد نظر نداریم فعلا، ولی اینجا رو دقت کنید بچه‌ها، ما کجا هستیم؟ پایین ترین قیمتی که این ارز تا به الان تجربه کرده 1.52 سنت بوده. یک افزایش خوبی اینجا اتفاق افتاده. کندل های خوبی رو گرفتیم، کندل متوالی گرفتیم که رفته رفته سایزشون افزایش پیدا کردن. از طرف دیگه این حرکت، این دو تا کندل، این کندل خیلی کندل قویه. اگه این مقدار کندل ضعیفی بود من احتمال اینکه این صرفا یه پولبک 50% برای این باشه بریم بالا سری رو میدادم، ولی احتمال داره که مقداری پایین بیان. احتمال اینکه بخوایم به این کف ها برسیم و بیایم پایین‌تر از اینا در حد 30% واقعا زیاد نیست. از لحاظ پرایس اکشنی دارم میبینمش، شرایطش بدی نیست. توی تایم فریم هفتگی کاش این کندل یه مقداری ضعیف‌تر بود، کندل جونداریه، ولی خب بازم خوبه که ما کندل های سعودی رو تونستیم بگیریم. این هفته هم که نزولیه، بعد ببینیم چه اتفاق براش میفته. ایچموکای هفتگی رو بیارم ببینیم شرایطش چی بوده. ببینید زمانی که قیمت داشته می اومده بالا به نزدیکی ابر رسیده، ریجکت کرده. کاش به این ابر تست انجام میداد، میتونستیم این کراس رو بهش اهمیت بدیم که این کراسه با اینکه حالا که جنسنش هنوز سرش نرده بالا
ولی شاید میتونست از اینجا حرکت بگیره به سمت بالا. من احتمال میدم که قیمت یه مقداری بتونه پایین بیاد و توی این محدوده ها، حداقل به این محدوده ها برسه، مخصوصا به این کندل و اوپن اینجا. به نظرم این محدوده جالبی هست براش. حالا از لحاظ چندین موارد که من در نظر دارم، نقاط ورودی بهینه و نقاط خروجی رو از نگاه خودم بهتون میگم، حتما فعلا عجله نداشته باشید. شرایط ایچیموکو هفتگی یه ابر بزرگ اینجا داریم که در مواجهه با اون میتونه به سمت پایین باز حرکت بکنه، ولی چون توی کف قیمتی هستیم احتمال اینکه بخوایم زیر $1.5 قرار بگیریم اونقدرها محتمل نیست. بریم تایم فریم روزانه‌ش رو ببینیم شرایطش به چه صورتیه. خب بچه‌ها، روی تایم فریم هفتگی قیمت از اینجا اومده بالا، یه سقف دوقلو تشکیل داده، یه بار خواسته بیاد این سقفو بزنه نتونسته، کندله نزولی متوالی بذارید، ایچیموکو رو حذف کنم فعلا و بعدم به زیر خط گردن این الگو که میشه این سطح رو براش در نظر گرفت. چرا این سطح برای من جذابه؟ چون ببینید واکنش‌های قیمتی و دوباره اومده به زیر این سطح. پس این سطح به عنوان خط گردن این سقف دوقلو بد نیست، میشه در نظرش گرفت. حالا گاهن بعضیا بخوان اینجا رو در نظر بگیرن، من اینجا واکنش قیمتی جذابی نداشتن که اونو بخوام در نظر بگیرم، ولی اینجا اینا رو دارم میبینم، برای من جذابه. یه تارگت حرکت اندازه‌گیری به اندازه این میتونه به سمت پایین داشته باشه که راجبش حتما صحبت میکنم. ایچیموکو روزانه رو بیاریم ببینیم شرایطش چطوریه. از ابر رد شده قیمت، یه بار هم تاش داشته به این فلت عالی سنکوی بی و چه ریجکت خوبی گرفته. سنکوی ای به سمت پایینه، کیجنسن به سمت پایینه، تنکانسن فلته، ولی خب کیجنسن و سنکوی ای که به سمت پایینه این اصلاحه رو میتونه بهمون هشدار بده که باز به سمت پایین یه مقداری میایم و توی اون محدوده های 2.2 که بهتون گفتم میتونیم برسیم. اینجاها بد نیست، شرایط جذابیه برای رسیدن قیمت. بریم نقاط ورودی و نقاط خروجی رو با هم دیگه ببینیم و بهتون نمایش بدم. خب بچه‌ها، قبل از اینکه بخوایم نقاط ورودی بهینه بالانسر رو با هم چک بکنیم، من یه نکته رو بهتون بگم. برای کریپتوها 3 EMA بد نیست استفاده بکنید، جذابه. EMA 200، EMA 100 و EMA 50. حالا EMA 20 هم استفاده می‌کنم، ولی چون ما دیدمون یک سرمایه‌گذاری حداقل چند ماه هست، این 3 EMA رو زیر نظر داشته باشید، 200، 100 و 50. دقت کنید قیمت اومده هر 3 رو تونسته بریک بکنه و بعد تاچ‌ها رو ببینید و اینجا هم یه بار خواسته برگرده، خودش رو رد کنه بره بالا، ببینید ناموفق بوده اومده پایین. این نشون دهنده اینه که این اصلاحه بدکی نیست و این فشار فروش خیلی خوبی توی شورت ایجاد کرده. خب این از این موضوع. یه حرکت اندازه‌گیری داشتیم بر اساس این سقف دوقلو. تقریبا اینجاها میتونه جایی باشه که 50% این حرکت رو رسیده باشید. به نظر من یه جایگاه خرید منطقی میتونه توی 2.16 باشه. یه جایگاه خرید منطقی توی نزدیکی 1.9 و 2 میتونه باشه، ولی اگر که بر اساس این تارگت حرکت اندازه‌گیری و 50% سقف دوقلو بخواید این مقداری اگریسیو وارد بشید، دیگه سطح قیمت اینجا 2.16 به نظر من این سطح قیمتی مناسب هست برای ورود. نهایتاً یا اینجا یا اینجا، زیاد تفاوتی با هم ندارن بچه‌ها. ما سعی می‌کنیم ارزهایی رو بهتون معرفی بکنیم که توی کف قیمتیشون هستن و حرکت عجیب غریبی ازشون اتفاق نیفتاده که این بورانه اگرم یک مقداری با تأخیر شروع شد، توی قیمت مناسب یک ارز مناسب رو خریده باشید، نه خیلی بالا که بیاد پایین و بعد بگید که کاش که این پایین‌تر خریده بودم تا مقدار ارز بیشتری داشتم. اینجا قیمت بد نیست. حد سودها ببینیم که کجا هستن. برای حد سود اومدن تا فرم هفتگی که چارت خیلی واضح‌تر نمایش داده بشه. برای بالاترین تارگتی که من مد نظرم هست و در واقع های ریسک 43.22 سنت. به نظر من 43.22 سنت یه جایگاه خوب میتونه باشه برای اینکه دیگه برسه، یعنی مارکت خیلی بیاد بالا. اینجاها خوبه. نقطه ورودی ایدئال میتونه $30 باشه. $30.80 بین 30 تا 31. اینا محدود است بچه‌ها. دقیقاً ما اون سطح قیمتی رو نمیتونیم بگیم دقیقاً تا اینجا میرسه. یک محدوده‌ای بین 1-2 دلاری میتونیم براش در نظر بگیریم که تا اونجاها رشد بکنه. یعنی من اگر خودم روی این چارت باشم، واکنش قیمتی اول به این دو سطح میبینم و بعد زمانی که به اینجا رسید دوباره در نظر میگیرم که آیا میتونه به اون بالا بره یا نه، ولی اینجا رو حدوداً 50% احتمالاً خالی بکنم. $12 تارگتیه که راحت میتونه بهش برسه. به نظر من تو این بوران حرکتی که بگیره به این $12 راحت میتونه برسه. منطقه بعدی نزدیک به $20 هست و منطقه بعدی $30. اینجا تارگت دوست داشتنی خودم هست. اون بالا هم خب دیگه بعد شرایط واقعا خیلی بولیش باشه که بتونیم به اونجا برسیم، ولی قابل دسترس هست.
اون سقف تاریخی هم فعلا باهاش کاری نداریم، بر طبق گفته‌های همکار عزیزم توی کریپتولافتو. بریم سراغ ارز بعدی و اونم سریعا بررسی کنیم. اول یه نکته رو بهتون بگم در مورد این ارز حرفای ضد نقیض زیاده، حتی یه سری اعتقاد دارن که این کلا یه پروژه مرده است و از این صحبت زیاد میشنوید. اما یادتون باشه که یه زمانی ریپل پر از دغدغه‌ها و دادگاه‌های مختلف بود و اون هولدرایی که ریپل رو نگه داشتن یه سود عالی 2024 بردن. پس زیاد به این اخبار توجه نکنید، اما محتاطانه برید جلو، چون که در ادامه شرایطش رو براتون توضیح میدم که چرا باید محتاط باشید. تایم فریم هفتگی کف قیمتی اینجا بوده و هنوز با اون کف فاصله داریم. این برای ما هم بده هم خوبه. خوبش اینه که قیمت خب نتونستی زیر کف قیمتی قبلیش بره و از طرف دیگه بعدش اینه که فاصله داریم تو اونجا و امکان داره که یه مقداری پایین بریم. بریم ایچیموکو هفتگی رو ببینیم. ایچیموکو هفتگی نزدیک به ابر کومو قیمت پایین اومده، ناحیه مقاومتی داریم، سطح مقاومتی خوبی داریم، احتمال داره که قیمت اینجاها بخواد برسه. ببینید این سقف جذابی بوده برای اینکه راحت بخواد بهش برسه، ولی نتونسته این کار انجام بده. این کندل واقعا کندلی عجیب غریبی نبودن، باید با این کندل راحت اینجا رو کلوز میگرفتیم اما نگرفتیم. یه فیجی نزولی هم اینجا داریم که تقریبا به محدودیه همون واکنش داده و به ناحیه دیسکانت اون باعث شده که قیمت مقاومت نشون بده و بیاره پایین. خب بریم تایم فریم روزانه ببینیم که روزانه اون چه خبره. ایچیموکو رو بردارم. خب ببینید بچه‌ها، اینجا میتونه یه سرشونه باشه، شونه چپ، سر، شونه راست. یه بریکات داشتیم، این سطح مهمی بوده، جذاب بوده براش و میتونه یه حرکت اندازه‌گیری و این محدوده ها ما داشته باشیم. کجا؟ به این کف. یعنی این کفه میتونه ناخنک زده بشه، برای همینه که میگم بهتره محتاط باشیم. روی ایچیموکو چه خبره؟ یه فلت خیلی خوب، واکنش قیمتی که جنسن سرش پایینه، سنکو ای سرش پایینه، بی سرش پایینه تقریبا و اینا نشون میده که میتونه یه اصلاحی رو باز هم قیمت بگیره. از طرف دیگه این حرکت میتونه این محدوده پولبک براش باشه و لگ دوم رو به این محدوده ها ما بگیریم. برای همین محتاط باشید روی متیک. بریم نقاط ورودی بهینه و نقاط خروجی احتمالی رو از متیک بهتون نشون بدم. بچه‌ها اگر اگریسیو هستید میتونید 38 سنتی ورودی داشته باشید. اینجا نقطه ورودی این دو تا کندل نزولیه، ولی طبق گفته‌هایی که بهتون داشتم این محدوده برای ورود خیلی جذاب‌تره، بین 30 سنت تا 27 سنت. اینجاها برای ورود اگه قیمت برسه اینجاها به نظر من یه نقطه ورودی میتونه باشه، اما بازم در حد 30%، 40%. وقتی که رسید اینجا و یه کندل سعودی خوب شکل گرفت که توی نزدیکی سقفش کلوز کرده مثل این کندل، میتونیم بالای اون سفارش خرید داشته باشیم که اگه قیمت خواست بره بالا ما سفارش خریدمون رو حالا ترجیحاً حتی به صورت دستی وارد بکنیم. اینجا ببینید یه افیجه هفتگی داشتیم 50% قیمت احترام گذاشته بود. اگر قیمت بیاد پایین و این پایین کلوز بگیره، شاید پایین‌تر از اینا هم بیایم و به این محدوده ها بخوایم برسیم. برای همینه بهتون میگم هوشیارانه عمل بکنید، چون اگر بیاد اینجا کلوز بگیره شاید بخواد پایین‌تر از اینا هم بیاد، اما خب احتمالش رو زیاد نمیدم و فکر میکنم که اینجاها با حمایت مواجه میشیم. بریم تارگت ها رو بهتون نشون بدم. برای تارگت من این سطح ها رو مشخص کردم. این که خب سقف تاریخیشه، اینجا یکی و اینام که تقریبا نزدیک به هم هستن. به نظر من قیمت میتونه به 1.66 سنت برسه. اینجاها واکنش قیمتی رو دوست دارم نگاه بکنم. اگر به اینجا رسید 50% اون مقدار متیک خودمون دوست دارم که خارج بشن. احتمال داره که اینجاها ما دیگه واکنش سفتی رو ببینیم از قیمت و فعلا به این زودی ها نتونه به اون سطوح برسه. اما یک جای ایدئال در صورتی که اینا خیلی اگریسیو بریک بشن و برن بالا 2.41. این سقف تاریخی رو من فعلا زیاد بهش نگاه نمی کنم. با این واکنش های قیمتی و این سایه های بزرگی که اینجا دارم میبینم به نظر من 2.41 فعلا براش خوبه و میتونیم ازش خارج بشیم. بریم سراغ پروژه های دیگه. بچه‌ها ما سعی میکنیم که ارزهایی رو بهتون معرفی کنیم که توی نزدیکی کف قیمتشون هستن. درسته احتمال داره که این بورانه و آل سیزنه یه مقدار دیر اتفاق بیفته و حداقل باید ارزهایی رو بخریم که توی کف قیمتشون هستن تا زیاد متضرر نشید و اگرم که حد ضرری در نظر دارید و در واقع اون پروژه ها رو میخواید در صورت خوردن حد ضررتون خارج بشید، اون حد ضرر زیاد
قابل توجه نباشه براتون. در هر صورت امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و لذت برده باشید. ما تمامی جوانب رو سعی می‌کنیم بررسی بکنیم. برای همین اگه ویدیوها طولانی میشه عذرخواهی می‌کنم. بچه‌ها میدونن که من خودم شخصا دوست دارم ویدیوها خیلی کوتاه بشن، ولی برای این مسائل تحلیلی مجبورن تایم ویدیوها یه مقداری افزایش پیدا می‌کنه. موفق باشید بچه‌ها، بهمون انرژی بدید، ما رو سابسکرایب کنید، ویدیوها رو لایک کنید، یه کامنت هم برامون بگذارید که انگیزه بگیریم که این محتوا رو برای شما آماده بکنیم. از کریپتو لافت هم حمایت کنید. موفق باشید. حالا یه موضوع مهم دیگر رو بهتون بگم. تو همین ویدیویی که الان رو صفحه بهتون نشون میده ما اومدیم و بهترین ارزهای دیجیتال بازار رو با دلیل و مدرک انتخاب کردیم و هم از نظر زیرساخت و هم از نظر تکنیکال بررسیش کردیم تا بتونی انتخاب بهتری داشته باشی و سردرگم نشی که الان چه ارزی بخریم، بتونیم بیشتر روش سود بکنیم. هیچ 100% تو بازار نیست، اما همیشه باید دنبال بهترین باشیم. دمت گرم باشه، همراه ما بودی، کار درسته